عمر مجروحه را ما دقیق نداریم، ولی میدانیم که متجاوز 100 نفر هم. قضایی که به ما اطمینان دادن که ما مسئله جمعه خونین را بی طرفانه رسیدگی می کنیم، حالا ما بشنویم که میگن که ما هم نمیتوانیم که کساس بکنیم. ایران شاید، من یه چیزی میگم نمیدونم حالا چقدر درست، مردم ایران شاید برای خواسته های خودشون دارن میجنگن، خب چون خواسته هایی که حقشونه، حق به هر انسانی هست، ولی مردم بلوچستان برای نیازهای اولیه زندگی رو ندارن. کودکان ما آب ندارن، شناسنامه ندارن، تحصیل ندارن، امکانات بهشت هیچی ندارن، یعنی به خواسته ما هنوز نرسیدن. ایشون واقعا حدیث کشتار 100 نفر مردم نمازگزار زاهدان رو در داستان و حکایت 100 نفر کشته پیشاور گفت و گفت که مقصدین بویی از اسلام نبردن، و این تا به امروز مولانا همچین لحنی در مورد مقصدین این جنایت ها واقعا استفاده نکرده و الان نشون میده که مولانا حتی اینا رو مسلمون هم نمیدونه. کما اینکه چند هفته گذشته گفته بود که ما نمیدونیم واقعا اینا ایرانی هستن، هموطن ما هستن که چنین جنایتی را مرتکب بشن. ملت سرفراز ایران با همبستگی شکوهمند ملی و نمایش آن در درون و بیرون کشور است که میتوان این رژیم ضحاکی را به زیر کشید و بدانید که نیروی سرکوب زمانی آمران خود را تنها میگذارد که شما ملت را در جمعیتی بزرگ و در بالاترین سطح همبستگی ببیند. تفرقه انگیزان را از خود دور کنید و یک صدا ندا سر دهید، ما ملت کبیریم، ایرانو پس می‌گیریم.